ساعت 5 بعد از ظهر کارم تمام می شود. من به خانه برمی گردم. وقتی به خانه می رسم اول برای خودم شام درست می کنم. بعد کمی تلویزیون تماشا می کنم. ساعت 10 شب معمولا خوابم می گیرد. مسواک می زنم. لباس خواب می پوشم و به تختم می روم. تا خوابم ببرد چند صفحه کتاب می خوانم. روز بعد ساعت 6 صبح بعض ساعت بیدار می شوم. زندگی خسته کننده ای دارم. ساعت 5 بعد از ظهر کارم تمام می شود. صبح ساعت 5 6 بجے بعد از ظهر دوپہر بعد کارم تمام می شود. میرا کام ختم ہوتا ہے و من به خانه برمی گردم اور میں گھر واپس آتا ہوں. وقتی به خانه می رسم اول برای خودم شام درست می کنم. وقتی به خانه می رسم جب میں گھر پہنچتا ہوں اول برای خودم سب سے پہلے اپنے لیے شام درست می کنم. رات کا کھانا یعنی ڈنر تیار کرتا ہوں. بعد کمی تلویزیون تماشا می کنم. اس کے بعد تھوڑی دیر ٹیلی ویژن دیکھتا ہوں. ساعت 10 شب معمولاً خوابم می گیرد. رات کو 10 بجے کے بعد عموماً مجھے نیند آنے لگتی ہے. مسواک می زنم. برش کرتا ہوں. لباس خواب می پوشم. اپنے نائٹ ڈریس پہنتا ہوں و به تختم می روم اور بیڈ پر چلا جاتا ہوں. تا خوابم برد نیند آنے تک چند صفحے کتاب می خوانم. کتاب کے چند صفحے پڑھتا ہوں. روز بعد ساعت 6 صبح روز صبح 6 بجے کے بعد بعض ساعت بیدار می شوم. گھڑی کے الارم کے ساتھ میں جاگتا ہوں. زندگی خسته کننده ای دارم. میری زندگی بورینگ ہے. ساعت 5 بعد از ظهر کارم تمام می شود. ساعت 5 بعد از ظهر کارم تمام می شود و من به خانه برمی گردم. وقتی به خانه می رسم اول برای خودم شام درست می کنم. بعد کمی تلویزیون تماشا می کنم. ساعت 10 شب معمولاً خوابم می گیرد. مسواک می زنم. لباس خواب می پوشم و به تختم می روم. تا خواب ببرد چند صفحه کتاب می خوانم. روز بعد ساعت 6 صبح بعض ساعت بیدار می شوم. زندگی خسته کننده ای دارم.